سلام رفقا، خوش اومدید به ویدیوی امروز. اگه اشتباه نکنم امروز 10 تا ویدیو داریم که به شدت ترسناک و عجیب غریبن و مطمئنم که اگه یه ذره آدم ترسویی هستید فیلم‌های امشب تا مدت‌ها از ذهنتون نمیرن. عشق منید و سری بزنید بریم سراغ ویدیوهای امروز. اولین ویدیو مربوط به دختری به اسم آنیه. خودش میگه نصف شب آژیر سیستم امنیتی خونه‌شون به صدا در میاد. البته قبلا هم این اتفاق میافتاده و معمولا دلیلش حشره یا حیوان کوچیک بوده، اما این بار فرق میکرده. وقتی خودش و خانوادش فیلم دوربین رو چک میکنن با یک موجود وحشتناک روبرو میشن. شاید یه سری متوجه نشده باشن منظور از سیستم امنیتی خونه همون دوربین امنیتیه که اگه چیزی رو تشخیص بده یک آلارم به گوشی ارسال میکنه و آژیر میکشه. بیایید ما هم فیلمی که دوربین گرفته رو ببینیم. یه موجود باریک و انسان نما رو میبینیم که جلوی خونه در حال حرکته. چون خونهشون نزدیک جنگل بود، بعضیا حدس زدن شاید یک موجود ناشناخته بوده و خیلی هم گفتن شاید یک اسکین واکره. با این حال هیچ وقت مشخص نشد واقعا اون شب چی جلوی خونهشون بوده. رفقا همین حالا متوجه شدم که تا الان یکی از رینگ لایت خاموش بوده. شرمندم واقعا. بریم سراغ ادامه ویدیو. این ویدیو رو دختری منتشر کرده که یه شب تنها رفته بود کمپینگ توی کوههای آپالاچی. اون دختر دوربین رو روشن کرده بود که تا صبح برای مخاطباش داستان تعریف کنه. اوایل همه چی عادی پیش میره، اما حدود ساعت 2 نصف شب یه اتفاق غیر منتظره‌ای میفته. وسط حرف زدن صدای خشخش از بین بوته‌ها میاد. خودشون لحظه چیزی نمیبینه، ولی دوربین یه سایه یا یک موجود کمرنگ رو دورتر ثبت میکنه. I'm nervous, but دختر سریع تصمیم میگیره وسایلش رو جمع کنه و بره، اما موقع رفتن نور چراغش برای کمتر از 1 ثانیه به یک موجود سفید رنگ کنار درختها میخوره. همین که نور بهش میخوره اون موجود با یک حرکت خیلی سریع عقب میکشه و ناپدید میشه. بعد از انتشار ویدیو خیلیا گفتن شاید همون موجود افسانه‌ای اون منطقه باشه که طبق داستانهای محلی آدم‌ها رو به داخل جنگل میکشونه. موجودی که میگن اگه صداش رو شنیدی یا اسمت رو صدا زد نباید جوابش رو بدی و نباید برگردی پشت سرت رو نگاه کنی. یه دختر جوون میگه که بعد از اینکه با تخته ویجی بورد توی خونش بازی کرده کابوسای شدید و خوابگردی سراغش اومده. برای همین تصمیم گرفته هر شب از خودش موقع خواب فیلم بگیره که توی یکی از اون شبها دوربین چیز عجیبی رو ثبت میکنه. همونطور که دیدید یک موجود یا نیروی تاریک روبروی اون دختر ظاهر میشه که به نظر میرسه همه اون کابوسای وحشتناک و خوابگردی‌ها بر سر همین موجود بوده. بعضی از بیننده‌ها گفتن شاید بعد از بازی با تخته ویجی بورد یه موجود شیطانی بهش وابسته شده. البته هیچ مدرک قطعی برای این ادعا وجود نداره و بیشتر یه حدس و تئوریه که شما هم حتما نظرتون رو راجبش بنویسید. یک کاربر ادعا میکنه دوربین امنیتی خونه‌اش ساعت 3:30 صبح موجود عجیبی رو ضبط کرده. طبق افسانه‌های محلی اونجا موجودی وجود داره که نیمه انسان و نیمه بز توصیف میشه و شبها توی خیابونا دیده میشه که پرسه میزنه. که جالب اینجاست که دوربین امنیتی این خونه یک موجودی رو ثبت میکنه که ادعا میکنن همون موجود افسانه‌ایه.
توی فیلم دوربین مداربسته یک موجود که شبیه یک زن هست وارد تصویر میشه. بعضیا میگن پاهاش شبیه پای بزه و میگن دقیقاً همون موجود بوده، اما چون تصویر زیاد واضح نیست، کیفیت ویدیو پایینه، نمیشه دقیق دید. اما خدایی رفتارش خیلی عجیبه و عادی نیست یک خانوم با اون ظاهر نصف شب تو خیابون چرخ بزنه. به نظرتون یعنی ممکنه واقعا یه آدم عادی باشه؟ ساعت از 1:30 بامداد گذشته بود که پسر جنیفر بعد از ساعتها بازی و صحبت با دوستش اون رو تا دم در بدرقه کرد. همه چیز قرار بود به یک خداحافظی ساده ختم بشه، اما دوربین زنگ در خونه صحنه عجیبی رو ثبت کرد. به محض باز شدن در چراغ خیابون در پس زمینه ناگهان خود به خود روشن میشه. چند ثانیه بعدم یه صندلی گهواره‌ای روی ایوون هست که به آرومی شروع به حرکت میکنه، درست مثل اینکه یک موجودی نامرئی روش نشسته. در حالی که هر دو هنوز سعی میکردن بفهمن چه اتفاقی داره میفته، ناگهان یک گوی نورانی مرموز با سرعت از مقابل دوربین عبور میکنه و کنار ماشین پارک شده ناپدید میشه. هر دو شوکه میشن و فقط یک سوال توی ذهنشون میچرخه: اون چی بود؟ وقتی هیچ توضیحی براش پیدا نمیکنن، سریع به داخل خونه میدوئن. زنی به نام شارلین بعد از اینکه یکی از گربه‌هاش نیمه شب رفتار عجیبی از خودش نشون میده، تصمیم گرفت تصاویر دوربین حیات رو بررسی کنه. در فیلم گربه با دقت به نقطه‌ای نزدیک حصار خیره شده. ناگهان موجودی کوچیک و سیاه از همون قسمت بیرون میاد و به سمت گربه میدوه. گربه با وحشت فرار میکنه و از تصویر خارج میشه. عجیبترین نکته نحوه حرکت اون موجوده. به نظر میرسه روی دو پا راه میره و ظاهرش شبیه یک موجود کوتوله است و یکم مفهمانه. آیا به نظرتون یک حیوان بوده که از زاویه‌ای عجیب دیده شده، یا نه یک موجود ناشناخته یا ماورایی بوده؟ مردی هنگام بازگشت به خونه متوجه چیزی روی سقف یک خونه متروکه میشه. اون با وجود ترس گوشیش رو در میاره و ازش فیلم برداری میکنه. استغفرالعظیم. Astagfirullahaladzim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin amin. Al-Fatiha dulu. روی سقف موجودی سفید رنگ و شبیه یک روح کاملا بی حرکت ایستاده، اما چند لحظه بعد آروم آروم بدنش رو تکون میده، در حالی که هنوز پشتش به دوربینه. دستای مرد از شدت ترس میلرزه و در نهایت تصمیم میگیره هرچی سریعتر از اونجا دور بشه. دختری در حال ضبط ویدیوی آموزش آرایش برای تیک تاکش بود. ابتدای ویدیو همه چی عادی به نظر میرسی، اما ناگهان در کمد پشت سرش بدون اینکه کسی به اون دست بزنه آروم باز میشه. اون با تعجب برمیگرده داخل کمد رو بررسی کنه. در همون لحظه در کمد با شدت بسته میشه. چند ثانیه بعد چراغ اصلی اتاق خاموش میشه. بعد چراغ داخل کمد هم خود به خود روشن میشه. کمی بعد همون چراغ هم خاموش میشه. دختر کاملا وحشت کرده بود، برای همین فیلم رو قطع کرد و از اتاق خارج شد. انگار یک نیروی ماورایی قصد اذیت کردن این دختر رو داشته. زنی همراه دوستش در حال ضبط ویدیو برای تیک تاک بود. همه چیز عادی به نظر می رسید تا اینکه بعد از انتشار ویدیو کاربران متوجه چیز عجیبی شدن. پشت سر اون دوتا تصویر زنی شبح مانند دیده میشه که بی حرکت ایستاده. جالب اینجاست که هیچ کدومشون هنگام فیلم برداری متوجه حضور اون نشدن. فردی هنگام رانندگی در یک جاده‌ای در فیلیپین متوجه موتورسیکلتی شد که از کنار اون عبور کرد. در نگاه اول راننده کاملا تنها بود، اما کمی بعد وقتی دوباره به همون موتور رسید، این بار زنی با موهای بلند روی ترک موتور اون دیده میشد که یکم عجیب بود.
Gusto ng lobby. Tatasin pa na ibo ko. Diyos ko po. Ibo ko na. فرد سوار ماشین راننده موتور رو متوقف کرد و گفت زنی پشت سرش نشسته، اما موتور سوار با تعجب بهش میگه که من کاملا تنهام و تنها بودم. اما اینم میگه که حس کرده بود که موتورش از حالت عادی سنگین تر شده بود که همین جمله ترس هر دو طرف رو به طرز عجیبی بالا میبره. خب رفقا، امیدوارم از ویدیوهای امروز لذت کافی رو برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.